یک جوان پسر 18 ساله زن میگیرد. با زن خود یک چند ماه زندگی میکند و از زنش جدا میشود که در بطن این زن فرزند میشود. این مرد برآمده میرود، 16 سال زن نمیگیرد، بیزن میگردد، در 34 میدرآید. پس از 16 سال با یک دختر جوان شناس میشود. یک سال دیگر با این عشق ورزی میکند و این دختر به این مرد دل میبندد. این مرد را خیلی دوست میدارد و این مرد میگوید به خانه ما به خواستگاری بیا، من مادرم را راضی میگردانم. دختر 16 ساله، مرد 35 ساله. این مرد به خواستگاری میآید. وقتی در را میزند که این دختر میبرآید، داخل خانه میشوند. دختر به این مرد میگوید یک چند لحظه نشین، مادرم در کار است، حالا از کار برمیگردد. یک چند ساعت می نشیند که مادر برمیگردد. وقتی داخل خانه می شود به نزد معشوقه دخترش می درآید. وقتی که می درآید و می بیند مرد را، زن را دلش می زند، وفات می کند. مرد گریان از خانه بیرون می شود. یک چند سال دیگر با گریه و با عذاب مشقت کرده و مردم از دنیا می گذرد. و این دختر جویان می شود که چرا این خیل شد. در دیدن این مرد مادرم دلش زد و وفات کرد. پرسان می شود این مرد پدرش بوده است.